10 روزی intizor شده آمد. این شام ساعتی 7 سریال زنی بدبخت سر می شود. ثبت آماده است. سر کن. زحل در کجاست؟ قدرت با من درست گپ زن. خدایا تو رو شکر میکنم. بخیر شود. امروز روز یکمی ماه. این لحظه رو دیر باز انتظار بوده. التجا دارم به من باور کنید. من بیگناهم. این روز رو به اندازه شما بازیگران و نواربرداران نیز با هیجان انتظار بودند. برای ما امروز در حقیقت یک روز هیجان بخش است. زیرا ما ها باز برای این لحظه کار کردیم. برای امروز کار کردیم. چقدر زحمت صرف کردیم برای این کار شما نیز خوب میدونید و چند بار مهمانمان شدید. ان شاء الله به تماشابینان نیز مقبول میشود. قسم یکم رو تمام بازیگران و گروه کارگران سریال بعد از واخوری خوراک شامشون همه در یک جایگی تماشا کردند. البته ما نیز برای در آن هیجان همراه شدن در آنجا بودیم. صحنه اول قسم یکم همه را به گریه آورد. کودکمان تولد شد. این حال در اکران ها است. هدف داریم که با تماشابینان یک جایه به وای رسانیم. کودک تولد شد. والا در اصل در وقتی به نوار گرفتن چگونه است نمیدونیم. در یک شکل بازی میکنیم به نوار میگیریم. در آخر در وقتی همه عائله در یک جا شدن از راستی صحنه ها اینقدر تاثیر بخش شدنش رو هیچ تخمین نمیکرد. در حقیقت خیلی هیجان داشتیم و تا حال داریم. بله تا حال هیجان داریم چون که باز چندین قسم های تماشا میکرده داریم. قسم های آیندهش رو خیلی مراق دارم. از نام دنیس هم به شما سلام. با فکر محتشم شده است همچون یک سریال. حکایه سریال به ما خیلی پسند است و این رو با ذوق زیاد ما بازی کرده برای نوار آورده به تماشابینان تقدیم میکنم. من هم پدرم را بسیار یاد کردم از اینجا. این خردکک مرا خیلی زیاد دوست می‌داره. خیلی خوب بود. خوب بازی کرده ایم. با اسرا البته امروز صحنه های شوخ هم به نوار گرفتیم اما در دوام حیات شدتناکمان رو دوام میدهیم. با تو همین خیلی نه؟ بله عیناً. این خیلی باشد هیجان در پیش است و ما پسند آمد. امیدوارم به تماشابینان نیز پسند میاد و خیلی بهترین میشود. همین خیلی ثبت میرود. حالا در سریال آیشگل خیلی پرحرکت است اما ایپک هیچ با حرکت نیست. ایپک در اصل چی بازی های چی نیرنگ های میکنه. این رو بعد میبینیم. من از آنم در هیجانم با غرورم و امید دارم. از قسم یکم خیلی راحت گرفتم. در این لایحه در این سریال با تمام کارگران سریال زن بدبخت باوری دارم. خب همش بخیر شود. امید داریم که در قسم های آینده این سریال تماشابینان توجه خود را باز زیاد میگردانند. خوب که تولد شدی سلسله فیلم زن بدبخت. Ayrıldık, özledim seni. Geçer sanmıştım, aylar geçti, unutmadım seni. Gözyaşlarım hiç değmesin,